آیا امام علی رحمانوف پریزیدنت و رئیس کنونی تاجیکستان کافر هست یا نیست؟ عقیده خود را بیان میکنیم. در کافر بودن امام علی رحمانوف آشکار واضح در اساس قرآن و سنت و قول سلف این امت، در اساس قال الله و قال الرسول و قال الصحابه بیان میکنیم که این انسان کافر است، مرتد است و خارج از ملت اسلام است، بوی از اسلام ندارد و در دایره اسلام نیست و کسی که دیده و دانسته این را ولی الامر بگوید، اطاعتش را واجب بگوید و دفاع بکند و مسلمانش بداند، او هم مشرک شده است، طاغوت پرست است، از ملت ابراهیم دور شده و بیرون شده است. البته حجت ما چیست؟ حجت ما این است که این رئیس های جمهور، نه فقط تاجیکستان، همه رئیس های جمهوری که امروز وجود دارد، نه فقط به یک کفر یا به یک شرک اکبر، بلکه به همه نمود کفرهای اکبر و شرکهای اکبری که وجود دارد واقع شدند. این کفر اکبر اولین اینها حکم کردن به حکم غیر الله، تبدیل دادن حکم الله، یعنی بجای حکم الله یک کتاب دیگری، کانستیتوسی دیگری را گذاشتن و حکم کردن. یکم کفر آنها که این شرک آنها که هم شرک در ربوبیت و هم در الوهیت و هم در اسما و صفات است و این شرک در حکم است و مجبور کردن مردم بر قانون ساخته اش که این ملزم بر ان همون قانون است. سوم شرک و تشریع، قانون برآوردن که مخالف قانون الله است، حرام و حلال کردن، در حالتی که الله ربا را حرام کرده، زنا را حرام کرده، شرک و کفر را حرام کرده، اینها می آیند شرک و کفر را حلال گفته، جایز گفته، دین اختیار کردن را جایز گفته و مرتد شدن را جایز گفته و دین الله رسول جنگ کردن را جایز گفته و بالاخره ربا را، زنا را، لیواطه را و همه محرمات را جایز گفته. جایز یعنی حلال گفته است و این چنین بعضی از حلال های الله را حرام کرده و بعضی فرض های الله کرده را حرام کرده، به مانند این که بارک الله فیکم توحید، این را اینها من کرده که کسی که موحد است قتل می شود یا که در درون محبس است. کفر بالطاغوت که اینها شنیدن طاقتش را ندارند، کسی که امر الله را به جا می آورد و کفر بالطاغوت را می خواهد که زنده بکند او را به قتل می رساند. ممنوع است در تاجیکستان موحد بودن و مسلمان بودن ممکن نیست. فرضهای الله کرده که حجاب است برای انسان‌هایی که از توحید بی‌خبر هستند، برای صوفی‌های مدخلی‌های این جهلای احمق به عقل‌ها مثال عقیدوی بیارید، اینها که بی‌خبر هستند نمی‌فهمند، برای اینها مثال حجاب رو میاره. دیده و دانسته حکم الله را انکار میکنه، حجاب را از ما نیست میگه، از عرب است. چی است؟ یعنی دین را فقط به عرب تعلق میده، کافر است. یک مسئله ظاهری که در بین مسلمان ها هیچ شک شبهه نیست. پس این چنین بگوییم مردم را مجبور کرده به تحاکم طاغوت، از همه باب شرک و کفر رفته است. هم خودش شرک میکند، هم بینماز کافر است و مشرک است و هم به اسلام می جنگد، یعنی هم معاند و دشمن است. هم حلال میکند حرام الله را، هم حرام میکند حلال الله را و سبحان الله حکم میکند، قانون میبرارد و غیره و غیره. از 10 جانب و 20 جانب چند جانبی که هست اینها به کفر واقع شدند. یگان کفری عملی، یگان کفری اعتقادی، یگان کفری قولی نمانده که اینها به همون واقع شدند. کفر و شرک، هم کفری انکار دارند، هم کفری استکبار دارند، هم کفری جهل دارند و هم کفری شک دارند و هم کفری نفاق دارند. همه نمود کفر. و از جانب شرک هم شرکی در دعا دارند، در عبادت دارند. ترک نماز این خود شرک است و کفر است. و این چنین هم بارک الله فیکم
شرک تشریع رو انجام دادن، قانون برآوری، شرک طاعت رو انجام دادن و مردم رو مجبور کردن به طاعت طاغوت، و هم به شرک حکم، به شرک تحاکم، به شرک انقیاد و اتباع، به همه این نمود شرک ها، حتی به شرک محبت، اینها مردم رو واقع کردن که فقط تنها مرا دوست بداری باید میگه و به من سجده بکنی. و بالاخره این انسان از همه جانب کافر است. کسی شک میکند، کسی که خدمت به این میکند، او هم کافر است. الله سبحانه و تعالی میگه احشر الذين ظلموا و ازواجهم، حشر بکنید ظالم ها را و ازواجهم، چخیلی که سلف این اومد ابن عباس رضی الله عنه میگن و اعوانهم، و کمک کننده هاشون را. روز قیامت کافرها و لشکرش، کمک کننده هایش، دفاع کنندهش در یک جا میخیزد. ظالم ها و کمک کننده های ظالم در یک جا میخیزد. اینها همه یک جماعت هستند. نه فقط خودی امام علی، لشکرانش، همه قسمش، همش مرتد است و به این شک نیست. انا این عقیده ما است و شرک اینها، کفر اینها در قرآن و سنت و اجماع سلف این امت آشکار و واضح است و بجز مدخلی های خوبسا و صوفی های قبوری دیگه همه میبیند و بجز رافضه ها و غیره دیگه همه میبیند. کسی که ذره ایمان دارد میبیند که اینها کافرند. البته که الله میگوید این الحکم الا لله، همانا که همه حکم از آن الله است. امر الا تعبدوا الا ایه، الله امر میکند که بجز الله کسی را عبادت نکنید. شیخ کعود رحمه الله میگند شرک در سجده کردن به الله، شرک و کفر در حکم کردن به حکم غیر الله و قانون برآوردن، هر دوش یک نمود شرک است و هر کسی که جدا میکند میگد که به غیر الله سجده کردن این شرک است، اما حکم کردن به حکم غیر الله شرک نیست، این کفر دون الکفر است، این گمراه است، این یک مرجعه غلات جهمی است. و مانند مدخلی ها. این مختصری عقیده ما است. سوره یوسف دلیل و سوره نساء 65 رو نظر بکنید. الله چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. و دیدی کسایی را که دعوای ایمان بر دروغ میکنند، یعنی اینها کافرند، اینها بیرون از دایره اسلام هستند، ایمان ندارند اما دعوا میکنند که ما مسلمان هستیم. و بعد از این چیکار میکنند؟ به خاطر چی کافرند؟ به خاطر اینکه اراده حکم غیر الله میکنند، در حالتی که الله امر کرده بود که به حکم غیر الله کفر ورزید. و امروزه حکم هایی که حکم میکنند همش حکم اراده حکم الله نکرده، بلکه از وی زیاد حکم غیر الله را مجبور کرده انجام داده است و آشکار و واضح حکم الله رسول را انکار میکند. و بعد از این سوره نساء میگه فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما. مؤمن نمیشوید، یعنی شما کافرید، مسلمان نمیشوید تا همان زمانی که به حکم الله و به حکم رسولش حکم میکنید، در بینتون در حالت اختلاف به حکم رسول الله حکم میکنید. البته این مختصری قول ما است. من شما را دعوت میکنم به شنیدن و گوش کردن و آموختن درس های سلسله درس های ما، کشف شبهات اهل بدعت از مدخلی ها و از دیگر حزبی ها و گروه ها در مسئله حکم کردن به حکم غیر الله که ما 60 70 شاید 80 حلقه در این مسئله صحبت کرده شده. پس این مختصرا همین است که این پادشاه کافر است، شکی نیست. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. الله این ملت تاجیک رو از همه اینها، از فریب اینها، از ضرر اینها، از ظلم اینها، از گمراهی اینها، از کفر اینها، از غلام کردن مردم به دست اینها الله نجات بدهد و مردم مسلمان را به سوی توحید بازگرداند و از این فرقه های طاغوتی دور بکند. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. محمد